درست زمانی که مجله فردوسی چاپ لس آنجلس به دستم رسید، با روی جلدی از نوید افکاری و شعاری که قهرمان را نکشید، در تلفن همراه هم خبر رسید که قهرمان را کشتند. چرا؟ چون به نظام آدمکشان گفته بود بالای چشمتان ابروست، و این برای حکومتی بی آبرو یعنی توهین به مقدسات. تفاوت این آخرین قربانی با هزاران قربانی دیگر در نظام آدمکشان این است که مخالفت با اعدام او از محدوده ایرانیان طرفدار حقوق بشر فراتر رفته بود، از دولت مردان گرفته تا نویسندگان و هنرمندان، ورزشکاران و صاحبان مشاغل نسبت به اعدام او حساسیت نشان داده و هزاران نفر در شبکه اینترنت زیر درخواست قهرمان را نکشید امضا گذاشته بودند. به همین زمینه‌ای خواهد شد به نظر من برای آگاهی بیشتر از ماهیت اصلاح ناپذیری نظامی که حقانیت خود را در ریختن خون ناحق می‌بیند. تا کنون برخی از کشورهای آزمند از جمله روسیه و چین مانع آن شدند تا جهان برای جراحی این آپاندیس یا زدودن این غده چرکین از پیکر بشریت به توافق برسد، همچنان که برای حذف آفریقای جنوبی دوران آپارتاید به توافق رسید، در حالی که دست کم ما ایرانی ها می دانیم که آفریقای جنوبی دوران آپارتاید در مقام مقایسه با نظام آدمکشان ولایت فقیه مدینه فاضله بود، بهتر از سوئیس یا نروژ بود. آپارتاید آفریقای جنوبی مخالف سرسختی چون نلسون ماندلا را 25 سال تحمل کرد و در زندان زنده نگه داشت. آدمکشان ولایت فقیه 25 روز مخالفی چون او را تحمل نمی کنند. این عبارت را من بارها گفتم، چون بارها و بارها طی 40 سال گذشته جمهوری اسلامی معترضی چون نوید افکاری را از میان برده است. اما بالاخره یکی از این خونهای به ناحق ریخته شده دامنگیرشان خواهد شد و به دار مکافاتشان خواهد آویخت. ضمن ابراز تسلیت به مادر داغ دیده نوید افکاری و برادران در بندش، امیدوار باشیم خون به ناحق ریخته قهرمان افکاری همان آخرین خون اثرگذار در افکار عمومی باشد برای خشکاندن ریشه بیدادگری ضحاکیان در ایران. میگن از بد رفیق روز جنگه، ما میگویم از او بهتر تفنگه. سوار بی تفنگ قدرت نداره، سوار وقتی تفنگ داره سواره. از حساب توییتری سر مورگان فریمن: دنیا به عجیب منجلابی افتاده. مرگ جورج فلوید، یک تبهکار سابقه دار، در یک کشمکش 7 دقیقه‌ای با پلیس دنیا را تکان میده، ولی شکنجه و قتل عمد سیاسی یک قهرمان ورزشکار بین المللی که برای کرامت انسانی هموطنانش اعتراض کرده فقط اظهار تأسف و بلغور کردن کلمات دموکراسی و حقوق بشره.